وسایل مورد نیاز در این بخش: منبع تغذیه، مولتیمتر یا ولتمتر، پیچ‌های مربوط به بستن منبع تغذیه، کیس که بورد اصلی داخل آن نصب شده است. قبل از بستن منبع تغذیه در داخل کیس، از صحت آن اطمینان حاصل کنید. سطح ولتاژ مورد نیاز قطعات الکتریکی و الکترونیکی رایانه مثبت 12 ولت سیم زرد، منفی 12 ولت سیم آبی، مثبت 5 ولت سیم قرمز، منفی 5 ولت سیم سفید و 3.3 ولت سیم نارنجی است که به وسیله منبع تغذیه رایانه تولید و تأمین می شود. در صورتی که سطح ولتاژهای خروجی منبع در محدوده مناسب نباشند، قطعات رایانه به درستی نمی توانند کار کنند و به احتمال زیاد خراب خواهند شد. همچنین در منبع تغذیه یک سیگنال کنترلی به نام پاور گود یا پاور اوکی وجود دارد که در صورت نوسان زیاد سطح ولتاژهای خروجی منبع باعث خاموش شدن رایانه می شود. ابتدا کلید پشت منبع تغذیه را در حالت خاموش یعنی صفر قرار داده کابل برق را به آن وصل کنید. در پشت بعضی از مدل‌های منبع تغذیه کنار کانکتور ورودی برق شهری کلیدی برای تعیین سطح ولتاژ ورودی به منبع در نظر گرفته شده است. زیرا در بعضی از کشورها ولتاژ برق شهری 110 ولت است. دقت کنید حتما این کلید در حالت 220 ولت قرار گرفته باشد. در صورتی که این کلید در حالت صحیح قرار نگرفته باشد، منبع تغذیه خراب می شود و خطر آسیب رسیدن به قطعات داخل کیس وجود دارد. در بیشتر منبع تغذیه های جدید، انتخاب ولتاژ ورودی به صورت خودکار صورت می گیرد و کلید یاد شده حذف شده است. برای اطمینان از صحت منبع تغذیه، باید ولتاژهای خروجی آن را اندازه‌گیری کنید. برای این منظور، کلید منبع تغذیه را در حالت روشن یعنی 1 قرار دهید. سپس کانکتور 24 پایه آن را انتخاب کنید. به کمک تکه سیمی، پایه شماره 16 کانکتور یعنی سیم سبز رنگ که پاور آن نام دارد را به یکی از سیم‌های مشکی کناری متصل کنید. مشاهده خواهید کرد که فن منبع تغذیه شروع به چرخش می‌کند که این نشانگر سالم بودن تقریبی منبع تغذیه است. اکنون با استفاده از ولتمتر، ولتاژهای خروجی منبع را اندازه‌گیری کنید. ولتمتر دارای 2 پروب آبی یا مشکی و قرمز رنگ می باشد. ولتمتر را روشن کنید و به وسیله کلید انتخابگر رنج کاری آن را در محدوده 20 ولت قرار دهید تا ولتاژهای 12 ولت را با دقت نشان دهد. برای بررسی ولتاژ خروجی مثبت 5 ولت منبع تغذیه، پروب قرمز رنگ ولتمتر را به سیم قرمز کانکتور تغذیه مولکس وصل نمایید. سپس پروب آبی را به یکی از سیم‌های مشکی کانکتور تغذیه مولکس متصل کنید. این اندازه‌گیری ولتاژ را می توانید روی سیم‌های کانکتور تغذیه 24 پایه منبع نیز انجام دهید. در صورت سالم بودن منبع تغذیه، باید ولتاژ 5 ولت نمایش داده شود. این ولتاژ می تواند تا نیم ولت هم کمتر یا بیشتر باشد. همین مراحل را برای اندازه‌گیری ولتاژ مثبت 12 ولت سیم زرد رنگ انجام دهید. اندازه‌گیری یکی از پایه‌ها کافی است، چون همه آنها در داخل منبع تغذیه به یک مکان متصل شده‌اند. ولتاژ 3.3 ولت سیم نارنجی را نیز با روش گفته شده می توان در پایه‌های 1، 2، 12 و 13 کانکتور 24 پین منبع اندازه‌گیری کرد. بعد از اتمام کار، منبع تغذیه را خاموش کرده و تکه سیمی را که برای اتصال کوتاه استفاده کرده بودید از کانکتور 24 پایه جدا کنید.